گوشیت زنگ میخوره. الو. سلام، من نادیم. سلام نادیه، چطوری؟ من خوبم. تو حالت خوبه؟ خیلی خوب نیست. یعنی با من ازدواج کنی حالت خوب میشه؟ خانوادت کجان؟ رفتن. جواب رد دادی؟ اصلا نذاشتن جواب رد بدم. تو کجایی؟ خونم. بیا منم ببر دیگه. کجا؟ کجا ببرمت؟ ای دیوونه، داری با هم ازدواج میکنی؟ خب زود باش بیا دنبالم. غذا میخوریم، حرفای عاشقانه میزنیم. پول که داری؟ آره یه مقدار دارم. منم دارم. خب تاج اجازه میده؟ چرا اجازه نده؟ با موتور بریم؟ پس چی؟ فعلا از ناچاری فقط موتور داری. آره. بیا من منتظرم. خداحافظ. لباس آبی بپوش، اون خوشش میاد. تو از کجا میدونی؟ میدونم دیگه، آبجی زلیخا رنگ آبی خیلی دوست داره. اینو بخور. داری چی کار میکنی؟ رزومه میمیسم. رزومه یعنی میخوای بری سر کار؟ آره. از مامان پرسیدی؟ آره گفت باشه. چی شده؟ راستش رو بگو. اونی که ول کردی و واقعا ول کردی؟ آره. یادشم نمیافتی؟ کی؟ همون که به خاطرت خیلی کتک خورد. به یادشم. براش دعا میکنم و منم داره یادم میره. از خدا میخوام که با نادیا ازدواج کنه. بعدش برای خودم دعا میکنم. داره با نادیا ازدواج میکنه؟ میدونی چیه؟ اسم نادیا اصلا زلیخا نیست. برای همینه که گول خورد. وگرنه اون میرفت خونش رو میگفت اسم شما زلیخا هست. پس ببینین اسم منم یوسفه. بعدم دیگه مجبور نبود اونقدر کتک بخوره. منم تو زندگیش نبودم. اگه این حرفات درست باشه پس چرا از عمران مقیس طلاق گرفتی؟ به خدا من نگرفتم. اون به عنوان هدیه طلاقم داد. وقتی با خودش فکر کرد که داره زندگیمو به باد میده، به خاطر انتقام گرفتن زندگی خودشو به باد داد. میدونی چیه هایده؟ وقتی عاشق میشی واقعا تغییر میکنی و عوض میشی. کسی رو ناراحت کنی خودت هم ناراحت میشی. مثل اینکه واقعا همیشه به یاد اونی. فقط دارم عاشق میشم. ببینم یه وقت از عاشق شدنم فکر نکنی که عاشق اون شدم. وقتی عاشق یه نفر میشی دیگه با همه چیش کنار میای. همه چی رو میسپاری دست خدا.